درست 8 دقیقه و 58 ثانیه دیگر این انقلاب هخامنشی ملت ایران پس از 2564 سال آغاز می شود. هخا کیست و فرق و شباهت‌های هخا با سامانه پهلوی چیست؟ پشت پرده کودتای 25 آبان ساعت 7 صبح چیست؟ آیا ارتشی‌های ریزشی کودتا خواهند کرد یا به دادن ویدیو بسنده خواهند کرد؟ خبر جدید و بسیار بسیار نوآوری مهم این که تازگی‌ها هوش مصنوعی برای ایرانیان کودتا می‌کنه. شادی امین هستم در برنامه ولتاژ این هفته که بسیار هم هیجان انگیزه برای خود من. قبل از اینکه من بخوام وارد جزئیات این کودتا و تحولات احتمالی که فردا باهاش روبرو خواهیم بود بشم، ازتون میخوام اگر کانال رو سابسکرایب نکردین لطفا سابسکرایب کنید. میدونید که این برنامه در کانال تلگرام ولتاژ نیز قابل دسترسی است. همینطور فایل صوتیش برای دوستانی که در ایران محدودیت اینترنت دارن. در عین حال این برنامه از طریق ماهواره مدت زیادی است که پخش میشه. برای تأمین هزینه‌های پخش ماهواره این برنامه از دوستانی که امکانش رو دارن میخوام که دکمه جوین یعنی پیوستن رو فشار بدن و برای تأمین این هزینه‌ها کمک بکنن. این فقط امکانی رو فراهم میکنه که دوستانی که در ایران نمیتونن از طریق اینترنت این برنامه رو ببینن بتونن از این بحث ها آگاهی پیدا بکنن. ممنون از اینکه همراه ولتاژ هستین. کامنت بذارین و حتما اگر برنامه رو دوست داشتید لایک بکنید تا یوتیوب این برنامه رو به عده بیشتری توصیه بکنه دیدنشو. فردا صبح یعنی یک شنبه 25 آبان ماه ساعت 7 صبح قرار یک کودتا رخ بده و یک تحول در جامعه ایران امکان وقوع پیدا بکنه. ببینیم این جریانش چیه. ویدیویی منتشر شد که 2 نفر رو با لباس ارتشی نشون میداد که پرچم شیر و خورشید دست گرفتن و در متروی در تهران ایستادن. صحنه‌ای که منتشر شده نشون میده او میگه کردستان، مردم کردستان، اصفهان، همه جا به پا خیزید. و بلافاصله این ویدیو توسط اکانت های پلتفرم محبوب هر دو گروه سایبری، از اون و جمهوری اسلامی و از اون طرف سلطنت طلبان یعنی توییتر ایکس فعلی، شروع کردن به وایرال کردن این ویدیو و تبلیغ این که بالاخره داره یه اتفاقی میفته و میکس کردن اینا رو با صحبت‌های رضا پهلوی در مونیخ 2 و خیلی از اون ارتشیا که توی یه گروه پیرمردا رفتن اونجا سلام دادن و اینا، اونا رو آوردن دوباره که چقدر خلاصه این قضیه با اون QR کد رضا پهلوی مرتبط هست. الان دارن اینا میپیوندن به مردم. بعد از اینکه این 2 نفر که اصلا نمیدونیم کی هستن چی هستن اومدن این اکسیون رو انجام دادن، این یه کسی به اسم سرهنگ ابراهیم آقایی کمازانی اومد زیر اون درخت و شروع کرد از آحاد ملت بزرگ ایران چه در داخل و چه خارج از کشور دعوت می‌نمایم در روز یکشنبه مورخه 25/8/2584 شاهنشاه ایران با در دست داشتن پرچم شیر و خورشید ایران آغازگر راهپیمایی میلیونی برای گذار از نام مجرم و نامقدس ولایت فقیه باشیم. لذا از همه همیهنانم در تاریخ مذکور دعوت می‌نمایم در داخل و خارج کشور و در همه شهرهای ایران زمین به خصوص تهران، از میدان آزادی تا میدان امام حسین و از میدان تجریش تا میدان راه آهن به همراه خانواده‌های خود رأس ساعت 7 از ایستگاه‌های مترو سراسر تهران به خیابان‌ها بریزند. برافراشته باد درفش کاویانی و درفش شیر و خورشیدنوشان ایران. زنده باد آزادی، پاینده باد ایران. جاوید شاه. به نظر میاد اینا متوجه شده این شاهزاده هرچی از مریلند واشنگتن فراخوان میده کسی تحویل نمیگیره. پس این آقایی که معلوم نیست کیه چیه داره هم فراخوان میده هم پادشاهش رو انتخاب کرده از روز اول و هم خیالش تخته که مردم به فراخوانش جواب میدن. چرا خیالش تخته این صدا میرسه؟ برای اینکه رسانه‌های اصلی اینا اینو پخش میکنن، برای اینکه همه فضا رو اشغال میکنن و این ویدیوها رو میذارن. ببینید خود رضا پهلوی اعلام کرد بیاید مهرگان بگیرید، مردم نیومدن تو خیابون. پاسخ به یک فراخوان
طرف باید اعتبار اجتماعی داشته باشه، باید زمان رو تشخیص بده، باید به موقع فراخوان بده، سازماندهیشو داشته باشه. هر کسی که نمیتونه ویدیو بذاره مردم رو دعوت به هزینه دادن بکنه بدون هیچگونه سازماندهی و هیچگونه برنامه‌ای، اینا اون جاهاییست که استحکاک روحی برای مردم فراهم میکنن. دعوت های اینجوری که به هیچ جا هم نمیکشه حکایت چوپان دروغگوه. اینا دائم دارن فراخوان میدن. یکی دیگه اومد به اسم سجاد آزاده که البته ایشون با سابقه است در این نوع فراخوان ها و ادعاها، اومد دوباره گفتش اتفاقات بزرگی در راهه و به زودی تومار دروغ، فریبکاری و اشغالگری رو در هم خواهیم پیچید. ویدیوی بعدش اومد گفت برای من حکم در واقع از من خواستن که برم پاسخ بدم و غیره. این ویدیوها گفتم 3 تاش ارتشی لباس پوشیده بودن، اون یکی لباس ارتشی بود بدون آدم تو تنش. یه لباس رو یکی گذاشته با یه کارتی روش، میگه خلاصه من همسر یه ارتشی هم و پای جون پای گارد جاویدان به اصطلاح. حالا همشون هم با هشتگ گارد جاویدان منتشر میشد این ویدیوها. یعنی ما 4 ارتشی داریم که از 420,000 عضو پرسنل ارتش فعلی ایران پیوستن. ظاهرا اگه بپذیریم همشون ارتشی هن، اگه بپذیریم همش درسته، چون خیلی حرف هم هست سر این. اونا میگن نیستن، یعنی جمهوری اسلامی میگه این دوتا نیستن، لباس رو خریدن. این وریا میگن نه، موهاشون اینجا نشون میده مدت زیادی کلا داشتن، لباساشون آفتاب خورده است. اومدن گفتن که لباس ها رو رفتن خریدن. ببینید به عنوان یک نظامی عرض میکنم خدمتتون، این لباس آفتاب خورده، خاک خورده. این درجه هایی نیست که شما تازه خریده باشید. این درجه ها حداقل 3 سال داره کار میکنه، چه بسا بیشترم، جلوی آفتاب. این استایل کامل یک نظامیه. ببینید اینجای پشت سر ایشون انقدر کلاه سرش گذاشته، مشخصه دیگه موها خوابیده. یعنی یه بحثی هم سر اینه که اصلا اینا هستن یا نه. اصلا من فرض رو میگیرم که هستن، چرا نباشن؟ مگه ارتش چیه که مثلا توش گرایشات مختلف نباشن؟ زمان شاه و رضا شاهش حزب توده در ارتش ایران بخش نظامی داشت فعالا. پس عجیب نیست این هر جای دیگه میتونه گرایشات فکری مختلف توش باشه. اما اینکه هوش مصنوعی اکتیو میشه، یهو 2 تا دریادارم ظاهر میشن و همین اکانت ها اونم پخش میکنن و میگن مشخصات و اطلاعاتی اگر دارید از این 2 دریادار بزرگ. خب ببینید این فیلم کاملا مشخصه که دروغه. من تو سپاه خدمت میکنم. تمام عمرم فکر میکردم مهمترین چیز باید وظیفه و نظم و وفاداری باشه. ولی یه جایی میرسی که باید از خودت بپرسی وفاداری به کی؟ داری به کی خدمت میکنی؟ من از روی دشمنی حرف نمیزنم. من بچه همین خاکم. یکی هم که هنوز باور داره ملت ایران حق داره رو پای خودش وایسه و به جای ترس تو رفاه زندگی کنه. خیلی حرف هاست که باید زده شه. ان شاء الله بعداً چیزای بیشتری رو باهاتون به میون میذارم. چرا میگم هوش مصنوعی؟ من این ویدیو همین پرچمشو نگاه کنید، زنده باد ایران. یه ورش باد میخوره اون ورش سیخ وایساده. بعد الان ببرین طبق، حالا من این لوگوها رو میشناسم نرفتم چک بکنم، ولی لوگوی یا آرمی و نشانی که روی کلاه ایناست مال نیروی دریایی ایران نیست و با اون فرق داره. نه اینجا، این یکی رو نگاه کنین، بر سر مزار منصور سگون پرچم جمهوری اسلامی و آتیشی و فیلمش الان در ببینید هوش مصنوعی چقدر اکتیوه. بالاش هم گنده زدن جاوید شاه، تابلو بالای سر مزار. در کشور خودمون آزادی رو کش بگیرید، محکم بمونید. آتیش میگیره اون بالا چوب و غیر از هیچ اتفاقی نمیفته. اونقدر داره، یعنی خیلی روشنه که این داره از هوش مصنوعی، ولی خیلی ها نمیدونن. یعنی شوخی میکنن اینا. واقعا هستن کسانی که باور کنن؟ بله هستن. عده‌ای که نمیخوان پرسشگری بکنن راحت این تصاویر رو میگیرن و حک میکنن. این ویدیوها رو که دیدن شروع کردن تبلیغات حولش، ارتش به پا خواست، به زودی کودتا میشه. انقدر دیگه بزرگ شده بود و توییت زدن و آی اومدن و آی بردن و اینا که این خانم سعیده تو انگلیس واقعا وهم ورش داشت. اومد گفت کودتا شد. خبر خیلی خیلی خوب، کودتا در بخش نیروی هوایی ارتش به رهبری سرهنگ ابراهیم آقایی کمازانی در جریان می باشد. آقا نیروی هوایی کودتا کرده. داریم سپرایز میشیم. تعداد بازدیداش هم نگاه کنیم، سلطنت طلب ها از همین است که خیلی هم نگاهشون میکن.
ببینید چند نفرن، ببینید چقدر همچین هجویاتی رو مطرح کردن میتونه بیننده و شنونده داشته باشه که ایشون در لندن نشسته 1,000,000 نفر رو با هجویات خودش میتونه مشغول بکنه. موردهای دیگه هم داشتیم سر انقلاب ژینا، یادتونه کرور کرور داشتن بالاترین مقامات جمهوری اسلامی با خانواده هاشون و چمدونای پول میرفتن ونزوئلا. ایران اینترنشنال نبود هر روز خبر میزد، منبع آگاه بهش گفته بود و منبع آگاه من رو دست مقامات امنیتی رو میخورن یا خبرسازی اسرائیل. به هر شکل هر چه هست صد انقلاب مردمه. همین خبر باعث شد خیلی ها فکر کنن فردا داره انقلاب میشه و وقتی فردا نشد ناامید شدن و خیلی ها فکر کنن خب اگه اینا دارن در میرن که فروپاشی از درونه دیگه چه می‌دونیم تو خیابون رو یه 2 هفته مونده اینا بریزن بریم خودمون رو بکشیم و چشمون رو از دست بدیم و غیره و کم کم جامعه میپذیره که اتفاقاتی خارج از کنترلش داره میفته به نفع آنچه که او میخواد، یعنی گول زده میشه. کاری که این خانم سعیده میکنه و 1,000,000 یهو میرن نگاش میکنن گسترش حماقت دوستان، کاری که بسیاری از سلبریتی های سلطنت طلب و پادشاهی خواه و طرفداران پهلوی میخوان دقیقاً گسترش حماقته. برید حالا تحلیل اون مراد ویسی و اون بقیه تحلیلگران خیلی چیره دست ایران اینترنشنال و من و تو و غیره رو گوش بدین. البته به بی بی سی هم پاشون باز شده. یعنی این نوع تحلیل ها خیلی شنیده میشه که یادتونه خامنه ای مریضه یا نه، اگه الان این دفعه بزنن بیتشو خامنه ای داره میمیره، بعد از مرگ خامنه ای چه کسی جانشین خواهد. هی شما میارین مطرح میکنین مردم مشغول کردین که کاش این بمیره. این نوع تحمیق مردم، این نوع اطلاعاتی که کمک میکنه به اینکه مردم استیصال پیدا کنه، امید واهی وقتی میگی آرزوهای مردم رو در قاب یک خبر یا یک تحلیل سیاسی تحلیل جامعه دادن در یک زرورق طلایی، اینجاست اون چیزی که داره پیش میره. کاری که این خانم سعیده میکنه دقیقاً اینه در ابعاد کوچیکش. رسانه اصلی میکنن، اینا هم یاد گرفتن، میدونم خریدار داره. به هیچ وقت شما نمیتونین ثابت کنی اینا همه دروغ بود و هیچ کس اینا رو پاسخگو نمیکنه. حالا اگه یه شنبه کودتا نشد کسی میره به این خانم سعیده رو آنفالو کنه مثلا بگه من دیگه شما رو دنبال نمیکنم چون چرت و پرت زیاد میگی؟ و من احمق نیستم که وقتم رو بدم به تو. اینجاست که میگم پاسخگویی هم چون وجود نداره. اینا دارن از این وضعیت استفاده میکنن. چرا اصلا مردم باید میشینن پای همچین برنامه‌هایی؟ خب میدونن که چقدر 30 سال درگیر اصلاحات و تغییر از بالا بودن، چرا میشینن دوباره برای پای ایران اینترنشنال که بهشون یک تحول دروغین فلفور رو بفروشه، یا من و تو که تصویری بدن که انگار همین الان فقط منتظریم هواپیمای پهلوی بشینه، اونم در فرودگاه مهرآباد نه جای دیگه. برای اینکه این آدما با دیدن این صحنه‌ها حالت خلسه بهشون دست و عین مواد مخدر درد رو برای ساعتها روزها و هفته‌هایی از این آدما میگیره، در خوشی دیدن اون تصاویر غرق میشن. داره میاد، شما هیچ کاری نکنید، اون خودش میاد، تیمشو داره، برنامهشو داره، ارتششو داره، اونشو داره. مواد مخدر به روح و ذهن شما تزریق میکنه و شما معتاد دیدن این صحنه‌ها میشید. به جای اینکه پرسشگری بکنین، به جای اینکه کنکاش بکنین، به جای اینکه اقدام بکنین، به جای اینکه خودتون بسازین، نهادسازی بکنین، منتظرین که دیگران براتون بکنن. خطر این برنامه‌ها، خطر اون رسانه‌هایی که این کارو میکنن، خطر اون سلبریتی‌هایی که به این پروپاگاندا دامن میزنن دقیقاً در اینجاست. بیرون کردن مردم از صحنه، فروش امید واهی و معتاد کردنشون به صحنه‌های دروغین برای اینکه واقعیت
زشتی های پشت این صحنه ها رو نتونن ببینن. فرهنگ داشتن یک فرد مقتدر اون بالا و بقیهش دیگه مهم نیست، پیش میره. اونا قول دادن به ما و حتما به قولشون عمل میکنن. دموکراسی رو فقط این میتونه بیاره. من چی کارم نظارت کنم بهش؟ خودش عقلش میرسه، 46 سال واشنگتن زندگی میکنه. این نوع تفکر رو جمهوری اسلامی داده. رهبر وجود داره، رهبر عالمه، رهبر داناست، بقیه نهادهای قدرت هم دارن دائم با ایشون شور و مشورت میکنن. شما خیلیتون راحت بشه، امنیت ما در منطقه داریم بیرون داریم، همه چی درست میشه. آخرش هم توکل به خدا. این فرهنگ مشابهش رو سامانه داره میاره که رضا پهلوی برگرده همه چی حل. سعید خانم قول کودتا. یعنی واقعا سوال بزرگه. یه عده‌ای میخوان کودتا کنن، یه دولتی رو بندازن پایین، در مقابل سپاه وایسن، بعد میان میگن کی میخوان این کارو بکنن. خب اگه از امروز مثلا سران کودتا شناساییشن بگیرن، شما چه خاکی به سرون بریزیم روز یک شنبه؟ این اتفاقا حرفه‌ای نیست دوستان. چطور یک ارتشی نمیدونه کودتا اصلا معنیش در مخفی بودنش، در غیر علنی بودنش، در غیر قابل پیش بینی بودنشه که معنا پیدا میکنه. مثلا ما فردا میخوایم کودتا کنیم، حتی اینا گفتن چند روزم وقت دادن، یعنی نگفتن یک ساعت دیگه ما در همه جا میگیریم مراکز نظامی و ارتشش، نه، وقت دادن قشنگ تا یک شنبه صبح. دوستانی بر من نوشته بودن که آیا به نظر شما کودتا میشه 25 هفته صبح؟ گفتم اگر هم قرار بود کودتایی بشود قطعا نمیشود، برای اینکه مسخره کردن امر کودتاست دوستان این چیزا. یعنی حتی در این مورد هم دارن آموزش غلط میدن. میشود کودتا که 3 روز قبل اعلام کرد. اگه شما واقعا خواستین برین یه موقعی تو خیابون یه بسیجی رو بگیرین یا چیزی، نه این ویدیو بذارین توی اینستاتونا. این کارا غلطه دوستان. کاری که شما با دستگاه سرکوب قرار طرف بشین، اولین اصلش مخفی کاری شماش برای حفظ امنیتتون و اینکه بتونید امکان اجرای اون عمل رو فراهم بکنید، برای اینکه دشمن ساکت ننشسته که شما اعلام کنید فردا میخوایم بریم فلانیو بزنیم بعدم بریم. ولی شبکه‌های اجتماعی هست میگن در دیزی واسه حیای گربه کو. بابا هنوز این چیزا مسئله است. اگر شما نمیدونین ما هم شعورش داریم، هم عقلمون میرسه، هم میدونیم چه بازیایی در طول تاریخ با این نوع پروپاگاندا، با این نوع خبرسازی، با این نوع دروغ و امید واهی تزریق کردن به جامعه و به سکوت کشوندنش داره پیش میره. نه تنها یک کودتای قریب الوقوع پیش بینی کردن، بلکه از این کودتا استقبال هم کردن. اومدن گفتن مگه ما حقمون نیست برای آوردن سلطنتمون ارتش برامون کودتا کنه؟ بقیه هم همه نوشتن کودتا کودتا کودتا. در واقع نوعی عادی سازی این روندها، یعنی اینکه کودتا یکی از راه حل های تغییره یا اصلی ترین و محتمل ترین راه حل برای تغییر. یعنی مثل اینکه عادت این خانواده برای با کودتا به قدرت رسیدن پایان نداره، نسل در نسل کارشونه. و چرا این تصاویر ضد انقلابی هستن؟ برای اینکه نظر گرایش معینی در بین اپوزیسیون، یعنی سلطنت طلبان، یعنی هواداران رضا پهلوی، این هستش که مردم نمیتونن به تنهایی انقلاب کنن. در واقع از حالا دارن عملیات مردم رو ازشون میگیرن. خب اگه این عملیات رو شما میگیرین، هی هم ادعا میکنین میخواین جمهوری اسلامی بندازین، چی جاش میذارین؟ ارتش اسرائیل میذارین. میگین اون میخواد کمکمون کنه و از این فرصت باید استفاده کنیم. اما این تئوری بعد جنگ 12 روزه شکست خورد. یعنی با ارتش اسرائیل نمیتونین الان قول بدین به مردم و هی منتظر جنگ بعدی باشین، هی تحلیلگراتون هم بیان هر روز بگن فردا جنگ میشه پس فردا جنگ میشه. اما از اون ور اسرائیل و آمریکا مشکلات دیگه ای فعلا دارن تا اونو حل کنن. هم اسرائیل فهمید رو اسب مرده شرط بندی کرده، یعنی رضا پهلوی تا حدود زیادی، و هم رضا پهلوی دیدش نمیتونه به این صراحت یه ارتش خارجی رو
به عنوان پشتیبان خودش برای گرفتن قدرت به مردم حقنه بکنه، نه مقاومت میکنه، میگن خودمون میخوایم تعیین تکلیف کنیم، نه به فراخوانت میان تو خیابون، نه پشت ارتش اسرائیل وامیستن. اینا اشکالات و مشکلاتی بود که سامانه پهلوی باش برخورد کرد. حالا چیکار میکنه؟ به جای ارتش خارجی، ارتش داخل رو به عنوان دوست و متحد مردم و عامل تغییر داره به خورده مردم میده. یعنی بشینید خونه هاتون نگران نباشید، دسته دسته کرور کرور دارن این ارتشی ها میان و میپیوندن به شاهزاده و علنا هم یکی یکی میان خودشون رو نشون میدن. والا سال 56 57 وقتی شروع شد ریزش در اون ارتش شاهنشاهی به نفع انقلابیون اون موقع، سرانش رفتن وادار کردن شاهو که بیاد اون بیانیه رو بده، بگه من صدای انقلاب شما رو شنیدم. شما ملت ایران علیه ظلم و فساد به پا خواستید. انقلاب ملت ایران نمیتواند مورد تایید من به عنوان پادشاه ایران و به عنوان یک فرد ایرانی نباشد و متعهد میشوم که خطاهای گذشته و بیقانونی و ظلم و فساد دیگر تکرار نشده، بلکه خطاها از هر جهت جبران نیز گردد. ولی ارتشیا کاری که کردن علاوه بر اون کارا در بالا، یه عالمه سرباز اسلحه‌شون رو برشتن فرار کردن، قایم شده بودن. ولی دوره عوض شده دیگه، اینا میان هم خودشون رو نشون میدن، هم تاریخ کودتاشون رو اعلام می‌کنن. یعنی دوستان عزیز یه سنگ بزرگ رو برداشتن که نزنن و به مردم امید واهی بفروشن، به اون عده‌ای که چشم به اینا دوختن. خب حالا خیلی هم میگن که خب این صحنه هایی که میبینیم بالاخره یکی با لباس ارتشی بیاد بگه من بریدم جدا شدم. آیا این ویدیوها، این ادعای شجاعت ها، این نام بردن ها و من تیپ فلانم، من عضو فلانم و الان با شاهزاده اعلام بیعت میکنم، آیا بعد اینکه این ویدیوهای اینجوری؟ نه، به شرطی که یک، اون ویدیوها راستی آزمایی شده باشه، دو، سوال داشته باشن این ویدیو چه پیامی داره. اگر پخش کننده یه آدم عادی باشه ما نمیدونیم، اما اگه طرفدار سامان است و با گارد جاویدان هشتگ گارد جاویدان اینو منتشر میکنه و شهرام ماکویشون قبول میکنه هزینه خانواده این آدم اگه دستگیرش بده، بازداشت شدن خیالشون از طرف خانواده راحت باشه. بعد دیگه سوال برانگیزه. یعنی داره یک گفتمان سیاسی اینجا ایجاد میشه، یعنی داره یک دروغ به مردم گفته میشه، یه مدت مشغولشون کنه. دوستان عزیز وقت خریدن برای دیکتاتوری بسیار مهمه، اینو یادتون نره از من. وقت خریدن برای همینه که ما 30 سال درگیر اصلاحات میشیم و وقت رو نمیفهمیم، برای اینکه اونا میتونن یک هفته شما رو درگیر بکنن، برای اینکه میتونن روی بیانیه حقوق شهروندی روحانی 1 سال جنبش‌های اجتماعی رو درگیر بکنن، برای اینکه میدونن روی هر موضوعی جامعه درگیر که شد چند ساعتی حداقل اینا راحتن و ما دائم درگیر کودتامون کردن. یک شنبه بالاخره کودتا میشه، نه برید ببینید شبکه‌های اجتماعی. به زودی شاهزاده فیلم تاجگذاریش میاد، به زودی شاهزاده در ایران. مایی که میدونیم چگونه میتونن هم دیکتاتوری ها از این وضعیت استفاده کنن و وقت بخرن. من قبلا در تو عشق ابدی و نمیدونم زن روز و اینا گفتم مشغول کردن مردم بسیار مهمه برای دیکتاتوری، برای اینکه شما درگیر نان شبت باشی و اگه میخوای فکر کنی به آن چیزهایی فکر کنی که اونا میخوان. برای همین مسیر بهتون میده. اینه که این مسئله مشکل ما سال هاست ما با این قضیه درگیریم. به این دلیل میگم امید میفروشن و مردم رو درگیر میکنن. اگه برای دیکتاتوری مهمه، برای اپوزیسیون قدرت طلبش چیه؟ یعنی سامانه پهلوی دقیقاً همین، دائم داره جامعه رو تست میکنه. جنگ، ارتش اسرائیل، ارتش ایران، QR کد، فرماندهی سپاه و الی آخر. این اگر خاص عمومی جامعه بود بله میتونیم بگیم چه اشکالی داره. خب اما وقتی میبینیم با یه نیروی طرفی
که وقتی داره راجع به ایران حرف میزنه میگه عربا و کردا و ترکا ایران ستیزن و ضد ایرانیان. علیه ایران و ایرانی سخن میرونن همین ترک ها، عرب ها و کرد ها. بعد میفهمین که اصلا اینا رو ایرانی حساب نمیکنن. باید با یک سامانه ای روبرو هستین که از اعدام دفاع میکنه، بعد با سامانه ای روبرو هستین که میگه باید طناب داری را بوسید که سال 67 کمونیست ها رو کشت. وقتی با سامانه ای که از اعدام، شکنجه و برقراری مناسبات ضد انسانی دفاع میکنه روبرو میشین، بعد وحشت میکنین. فاجعه اونجاست که کسانی که قرار است دادخواه باشند فرزندانشونو جمهوری اسلامی، یعنی سیستم متکی بر شکنجه و اعدام و کشتار، زده و تو خیابون کشته، میان میگن ما ساواکی هستیم. ببینید مادر پژمان قلی‌پوره. من بچه‌های آبان هستم، من پژمان قلی‌پور هستم، من امید سرلک هستم، من یک ساواکیم. البته قبلا هم از اعدام دفاع کرده بود. با خیلی از دادخواهانی که من میشناسم نظراتش فرق داره. ایشون معتقد کاش اسلحه داشته باشه انتقام بگیره. دیگران میدونن که در جامعه مدرن دادخواهی چه ابزاری داره و قرار نیست هم دیگر رو بکشن. و البته ایشون سلطنت طلب هستن. نمیدونم عدالت انتقالی رضا پهلوی رو باور کنیم که میگه همه رو ببخشی، که از اون ور بومه برای اینکه جذب کنه فرماندهان سپاه و جنایتکاران رو برای سیستم امن آیندهشون، یا این هواداران پر سر و صداشو باور کنیم که از اعدام و کشتار دفاع میکنن، مثل مشاور ارشدش سعید خلخالی نژاد. اینه ترس از اینها از چنین آینده است که دارن ترسیم میکنن. ایناست که نگران کننده است. اگه قرار بار دیگه هزینه بدیم و جمهوری اسلامی رو با تمام قدرت پوشالیش توی جامعه به زیر بکشیم که باید بکنیم، حقمونه که به دموکراسی واقعی برسیم و به تغییر دیکتاتورها بسنده نکنیم. همه حرف اینه. داستان کودتا هم اینه. اونا میخوان انقدر مردم مستاصل بشن، انقدر ناامید بشن از قدرت و امکانات خودشون که آخر سر بشینن و بگن یکی بیاد و ما رو نجات بده. و خب در این صورت چه ناجی بهتر از رضا پهلوی، حقای مدرن ایرانی. ببینید حقا چی کار کرد. همین هخامنشیا بود اسمش، به اسم حقا معروف بود. شما هموطنانم همه با هم برخواهید خواست و با هم سر ساعت 10 با هم سرود ایران رو میخوند. درست 8 دقیقه و 58 ثانیه دیگر این انقلاب هخامنشی ملت ایران پس از 2564 سال آغاز می شود. 7 ثانیه، 4 ثانیه، 3 ثانیه، 2 ثانیه، 1 ثانیه. برای اون جوانان نسل زدی که تاریخ ما رو نمیدونن و نمیدونن چقدر این هخامنشیان و ملیگرایان افراطی و طرفداران پادشاهی در تمام این سالها اگر حرکتی داشتن ضد آنچه بوده که ما تلاش داشتیم پیش ببریم، یعنی توانمند کردن مردم، یعنی آگاهی رسانی، یعنی سازماندهی از پایین، یعنی دادن قدرت به دست مردم. اینها سالها واژه انقلاب رو کریه میدونستن. اون چه که ما میگفت رو سرنگونی جمهوری اسلامی مکس داشتن، نمیدونستن چیکار میخوان بکنن. بالاخره برن زیر نظر فرماندهان سپاه تو جنگ ایران عراق جنگنده خلبانی کنن، یا مثل داریوش همایون در صورت حمله نظامی به ایران میرون و برای خاکم میجنگن بکنن. اینا گیر کردن و امروز امید واهی تمام این سالها این کارو با جنبش که امروز هم دارن میکنن. امید واهی فروختن به مردم. و اینجا چه اتفاقی میفته؟
عاملیت مردم رو سعی میکنن کاهش بدن، کاری که جمهوری اسلامی تو تمام این 46 سال به لحاظ روانشناسی کرده که من بزرگترین قدرت منطقه ام و قوی ترین سازمان امنیتی دارم و کسی نمیتونه اینجا جیک بزنه. به همین دلیل میخوام ببینید که آنچه بر ما گذشته در این سالها در جدال با اینها و تلاش برای اینکه گفتمان اینها غالب نشه و مردم حق داشته باشن مبارزه کنن و دست خودشون بگیرن و تشکل ایجاد بکنن، امروز میبینید همون اتفاق داره و مردم باور کرده بودن سالها که فاقد قدرت هستن. نه بابا، من جمهوری اسلامی میشه کسی بندازه؟ مگه این آخوندا رو میشه کسی بندازه؟ در 88 فهمیدن میشود، اما باید از کلش گذر کرد. در 96 و 98 این گسست رو نشون دادن. در 401 رفتن برای انداختنش به شدت و با قدرت و سراسری و در همه جا. تفاوتی فاحش با تمام اتفاقات قبلش. نه یک قیام 3 روزه و 5 روزه، بلکه ماه‌ها در خیابون مردم رو در روی دستگاه سرکوب ایستادند و هزینه دادند. اما این مقاومتی نبود که نیروی انتظامی رو وادار به عقب نشینی کنه. در وجه عمده میگم و در بعضی شهرها و در بعضی از اعتراضات رخ داد، اما نه در سطح سراسری و به طور مدام، تا حدی که اونها رو کاملا به عقب برونه، خلع سلاح بکنه و از در واقع انجام هر گونه سرکوبی ناکارآمدشون بکنه. این تصویر رو ببینید. یک فیلمیه که در اتفاقی که در 1401 در که خیابونای در واقع در این فیلم به وضوح می‌بینید آن چیزی رو که میخوام بگم. شجاعت مردمی که اومدن تو خیابون دارن حتی جلوی دستگاه سرکوب نیستن، اما وقتی اینها در ابعاد وسیع میان وارد صحنه میشن، تظاهر کننده ها نمیتونن مقاومت کنن و مجبور به عقب نشینی میشن. یعنی هنوز نیروی سرکوب در وجه غالب تعیین کننده است که تا کجا میتونه یک حرکت اعتراضی پیشروی بکنه و بلافاصله اقدام میکنه. هنوز دقت کنین، هنوز جامعه به اونجایی نرسیده بوده که در سال 57 میبینیم در یک صحنه. یعنی چی؟ یعنی آماده برای اینکه بره برای انداختن قدرت سرکوب، یعنی از کار انداختن قدرت سرکوب. سوال براتون پیش نمیاد که خب اینا 4 تا نه اصلا 20 تا بودن، نه 100 تا بودن، هزاران تظاهر کننده توی اون خیابون و در همین صحنه تعداد بسیاری هستن که میتونستن، اگر دقت کنید، اگر آنچنان امیدوار بودن به نتیجه مبارزهشون که فکر کنن اگه این کارو بکنن مجازاتی در انتظارشون نیست بلکه تشویق خواهند شد. یعنی چی؟ یعنی خلع سلاح کردن نیروی سرکوب. بریزن سرشون دیگه، شوخی که نداریم، جنگ دیگه. اونا ریختن دارن میزنن، شما دفاع میکنید. خب این اتفاق نمیفته. یک، به دلیل اینکه آمادگی ذهن روحیش وجود نداره. دو، به دلیل اینکه سازماندهی و آمادگی عملیش وجود نداره. این اتفاقیه که باید بیفته. برای همینه که این فاصله در واقع خیزش ها رو سازمان های سیاسی استفاده میکنن برای آموزش و درس گرفتن از تجربه قبلی. چی شد که فلان اتفاق افتاد؟ چرا عقب موندیم؟ چگونه باید این دفعه پیشروی بکنیم و چگونه سازماندهی بکنیم؟ این اون اتفاقیه که در خیزش بعدی بسیار مهمه. یعنی مردمی که میان توی خیابون انقدر متحد و وسیع وارد این عرصه بشن و انقدر آمادگی داشته باشن در کمیته های همیاری محلات و سازماندهی های محلشون و هسته های مبارزاتی که میسازن، بتونن اقدام کنن علیه نیروی سرکوب، عقب بروننش، خلع سلاحش بکنن. اونجاست که بعد نیروی سرکوب به طور واقعی مجبور میشه بپیونده به مردم و دستش رو بگیره بالا، در مقابل اراده مردم بیسته. نه برای اینکه فکر میکنه اگه الان اون کیو کدو پر کنه خیلی خوب میشه چون مجازات نمیشه. و وقتی در مقابل اراده مردم ایستاد، مردم متحد و آگاه او رو اونجا زیر لحد لهش نمیکنن.
اگر رهبری آگاه توی اون محلات باشه اینو دستگیرش میکنه، تموم شده رفت و میدنش دست اون نیروهای محلی که دارن کنترل امنیت محله رو بده. اگه نه هنوز اون امکانات رو ندارن، در اوایل کارن، کارشناسایی و غیرش رو میگیرن، خلی سلاحش میکنن، ولیش میکنن بره. این اتفاقایی که میفته توی انقلاب واقعی. برای همینه که امروز ما در واقع از این زمانی که داریم باید برای استفاده از این، برای ارائه این بحثا، برای در میون گذاشتنش با نزدیکانمون توی جامعه و همرزمامون استفاده بکنیم. خوشبختانه نیروی مدافع اینها در ایران یک نیروی پاسیوه، یک نیرویی است که نمیخواد هزینه ای هم بده. درصدش ممکنه کسایی باشن که بخوان هزینه هم بدن، ولی به طور واقعی وقتی نگاه بکنیم تو جامعه، این نیرویی است که دنبال ناجیه. برای همینم زانو میزنه جلوش، گریه میکنه تا از دور عکسش رو میبینه. یعنی کاملا اون خصوصیاتی که شما میبینید اینا یه موقع دیگه بخششون داشتن در تو جمهوری اسلامی، چون میبینید دیگه الان کسایی هم که میان به اینا میپیوندن خیلی، مثل امیر فرشاد ابراهیمی توییت زده در دفاع از این ارتشی ها و خیلی با هشتگ گارد جاویدان و اینا. امیر فرشاد ابراهیمی نمیشناسینش؟ میگم دیگه این جوانان عزیز باید برید ببینید سران سلطنت کیان. امیر فرشاد ابراهیمی عضو انصار حزب الله، رسما چماق به دست جمهوری اسلامی، با خاطراتی که خودش نوشته، من اینو نمیگم خودش تعریف میکنه چجوری میخواستن برن عبدالله فلان رو چاقو بزنند و غیره. خودش تعریف میکنه چجوری میرفتن جلسه به هم میریختن در دانشگاه و این جاهای دیگه. الان اومده نشسته سلطنت طلب، برای اینکه میدونه همون کارا رو میتونه تو اون سامانه هم بکنه در آینده. اینه که خطرناک میکنه اینا رو. ولی کیه که بعدش بیاد که بیاد یه کسی بیاد این جمهوری اسلامی بندازه بره مردم یه نفس حداقل بکشن در همان دوران گذار. دوران گذار اینا دوران گرازه، ترسناکه. از حالا میگن اعدام میکنن، از حالا میگن این فرمانده کل قواس همین کاره است. بابا یکم یواشتر که مردم یکم باورتون کنن، اینقدر ازتون ریزشی نریزه. بعد اطلاعیه گارد جاویدانشون میاد بیرون. دیدین رضا پهلوی اومد توی اون سالگرد کوروش گفتش که زمان گسترش گروه های کوچک مبارزه فراهم شده. آدم فهم که اینا گروه های بزرگ رو درست کردن، حالا دارن گروه های کوچیک رو درست میکنن. ببینید اینا به تمام نهادهای زنگ زده 50 سال پیش آویزونن، به اون اسامی نیاز دارن، به آنچه که پشت اون اسامی با زرق و برق واقعی میتونن نشون بدن. یه بار داشتیم بازم میتونیم داشته باشیم. در واقع این دلیل اینه که اسم این گروه های کوچیک رو بشن گارد جاویدان. اینو باید شاه و کاخاشو حفظ میکردن. این گارد جاویدان کوچولو قراره کیو حفظ کنه؟ سوال خوبیه دیگه. نه، وظیفه گارد جاویدان هممون میدونیم حفظ خاندان سلطنتی و کاخاش. بعد اینا اسم این گروه های کوچک رو بشن گارد جاویدان. ها گارد جاویدان ساواک که درست کردن. دیدین که خانم پولیپور گفت من ساواکیم. در چنین فضایی اینا دفترچه رو دادم، یه بخشش که یه سری چیزای توصیه‌های عام امنیتی. اما دوستان عزیز اونجایی که به یاری و کمک و رسیدگی به همدیگه برمیگرده برای یک شرایط جنگی و بمباران و موشکباران نوشته شد. اصلا در هیچ جا شما نمی‌بینید اینا گفته باشن نیروهای سرکوب رو در محلتون شناسایی کنین، کاری که ما میکردیم تو دهه 60. یکی از وظایف سازمانی ما بود نیروهای سرکوب رو شناسایی و رو دیوار خونه هاشون بنویسیم، حزب اللهی بنویسیم، سپاهی، اینا رو برای بقیه بشناسونیم. اگه فردا تظاهرات همه دارن در میرن اشتباهی نری تو خونه. ما علامت گذاری میکردیم تو شهر خونه های این آدم ها رو. اینا هم چیزایی ندارن. این وظایف گروه های کوچیک اینا نیست. اگر بمباران شد و موشک باران شد به همسایه ها کمک کنید تو تقسیم غذا و غیره و یه گروه های محلی اینجوری درست کنید. و البته
طبیعتا در حد شعار نویسی هم بهشون گفته شده و گفته ولی وایسین تا ببینیم چی میشه. البته فکر نکنین ایدهشون خیلی غیر عادی و خیلی جدیده، نه. سازمان‌های سیاسی حسای خودشون دارن، حسای چه کسانی که حسای مطالعاتی و عملی دارن، چه کسانی که کار مخفی میکنن و این حسا در خدمت شعارنویسی. ببینید مثلا این دوستان تریبون خیابان نزدیک به 10 است تو خیابونای ایران شعارنویسی محتوایی میکنن راجع به مسائل و عکساش هم منتشر میکنن تو فضای مجازی. پس این نوع حسا، یا مثلا سازمان مجاهدین و کانونهای شورشی داره سر جریان بعد از قتل حکومتی مهسا و اعتراضاتی که شکل گرفت. خب اینا دائم داشتن سردر بسیج و عکس خامنه‌ای و اینا در ابعاد وسیع اینجا و اونجا آتیش میزدن و فیلماشو میفرستادن و منتشر میکردن. و همین امروز هم 19 نفر از اعضای کانونهای شورشی یا رابطین اون یا لااقل به این اتهام در خطر اعدام هستن. پس این نوع فعالیت ها بوده هست و همه سازمان ها حق دارن داشته باشن و چه خوب که داشته باشن. اما اینا هر موشی که میزان به اسم فیل به مردم غالب میکنه. اگه یادتون باشه بسیاری از تشکل‌های مدنی در ایران پس از آغاز جنگ گفتن گروه‌های کمیته‌های خودیاری محلی تشکیل بدیم و تشکیل دادن در بسیاری جا. منم عین این ایده رو بارها مطرح کردم. این کمیته‌های خودیاری شکل گرفته در بسیاری از شهرها، به خصوص اون جاهایی که تشکل‌های کارگری و فرهنگی قوی‌تر بودن یا سابقه تشکل و تعذب قوی‌تره. خب اینا اومدن اینو گفتن ولی وظایف دیگه ای داره، اسم دیگه ای داره، کارهای دیگری قراره بکنه. هر کی توی توییتر و این ورانور نقدی نوشت به اینا اومدن گفتن گارد جاویدان ترتیب شما رو خواهد داد و فلان. این گارد جاویدانشون قرار بکشه. و اینه که سوال پیش میاد که اینها واقعا آیا نهادهایی هستن که قراره در مقابل جمهوری اسلامی بایستن یا در صورت بروز یک اتفاقا جلوی دیگران بایستن؟ روز یکشنبه 7 صبح دوستان عزیز نه کودتایی رخ میده نه اتفاق مهمی میفته. دقت کنید، صحبت از این نیست که ممکنه در 4 تا مترو هم 2 نفر نیان از همین کار رو تکرار نکنن که حقشونه بکنن، چه سلطنت طلب باشن چه هر جریان دیگه. فراخوان‌های این چنینی، تبلیغات این چنینی حول نیروی ارتش و ریزشی‌ها و ریزشی‌های سپاه و ریزشی سپاه هم آوردن. یعنی الان تو این هوش مصنوعی که دارن هی درست میکنن ویدیو میذارن و با اطلاعات غلط با میس اینفورمیشن توی فضای مجازی دارن کار میکنن. این ضرباتی که میزنه به مردم و باور مردم به یک نیروی جدی بسیار مسئله است. برای من امیدوارم که آگاهانه به این نوع فراخوان دقت بشه و این نوع ویدیوها هم میتونه باعث خنده هم بشه برخیش، ولی به عنوان یک خطر برای روند انقلاب و اقدامات مردم بهش نگاه بشه و باش مقابله بشه. برای اینه که خب حالا بیان چی میشه سوالیست بسیار غیر مسئولانه. خودتون فکر کنین ببینین چی میشه از واقعیات امروز، از عملکرد امروزشون، از برنامه آیندهشون و از شیوه برخوردشون به مسائل. من اگه امروز میگم برای اینه که نسل بعد هیچگاه نتونه به من بگه شادی امین چرا شما که میدونستید نگفتید، چرا شما که تجربه 57 و دزدیده شدن انقلاب رو داشتید به ما نگفتید. من دارم وظیفه‌ام با همه اتهاماتی که به ما بزنن که دشمن اصلی الان جمهوری اسلامیه. شما رضا پهلوی رو گرفتی، ای داده بیداد. اون موقعی که هواداران رضا پهلوی یکی میشینن و تخریب میکنن همه رو،
فعالین کار اصلیشونه. برید مصاحبه ایرج مستاقی ببینید چند کلمه راجع به جمهوری اسلامی، بقیه‌شون اصلا اسم بردنشون کریهه. ببینید کدومشون دارن علیه جمهوری اسلامی دارن تخریب میکنن. ما داریم بحث سیاسی میکنیم، وظیفه داریم. کی قراره راجع به اپوزیسیون هم حرف بزنیم؟ وقتی دیر شه، مثل 57. بازم میگم مرسی از اینکه تا این لحظه برنامه رو دنبال کردین و مخاطبین دائم برنامه ولتاژ هستین. همونطور که میبینید دارید، من به کامنت های شما عکس العمل نشون میدم، همه رو میخونم و در برنامه هم استفاده میکنم ازش و پاسخ میدم. بسیار از تشویق های شما ممنونم و بیش از همه قدردانم که نه تنها وقت میذارین برنامه رو نگاه میکنین، بلکه در شبکه‌های دوستی خودتون این برنامه رو بازنشر میکنین. بسیاری از گروه های واتساپی رو دریافت میکنن از طریق شما و این بسیار خوب هست و این امکان رو میده که بتونیم با عده بیشتری این موضوعات رو در میون بذاریم و بحث ایجاد بکنیم. خیلی خیلی ازتون ممنونم و دلم میخواد ازتون بخوام که مثل همیشه ولتاژ رو دوست داشته باشید.